سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرانک هستم. اینجا کانال فران دوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی خوش اومدین. کافیه فقط این آیکون سابسکرایب مشکی رو بزنین تا جزو خانواده ما بشین. علامت زنگوله رو هم بزنین که هر وقت من پست جدیدی اینجا گذاشتم شما جزو اولین نفرایی باشین که میبینین. مرسی از این همه مهر و محبتی که به من دارین، این همه کامنت های پر انرژی که برای من میذاری. از تک تکتون ممنونم. امیدوارم که لایق این همه محبت شماها باشم. بچه ها یه وقتایی منو بیرون میبینین، بعد به روی خودتون نمیاره یا حالا خجالت میکشی روتون نمیشه بیاین جلو، بعد میاین به این پیام میدین مثلا استاد ما شما رو فلان جا دیدیم، بیاین جلو. من واقعا از دیدن تک تکتون خیلی خوشحال میشم. مثل دوتا دوست که همدیگر رو میبینم و از دیدن هم لذت میبرم واقعا خوشحال میشم. اینو نکته اول. نکته دوم این که چند وقت پیش من رفتم بازار، یه کاری داشتم بازار تهران، خریدی انجام بدم. یکی از دوستانی که توی پیجمون هستن منو دیدن و اونجا اومدن جلو و امیدوارم که الان این فیلم رو ببینن و از من خواستن که اگر بشه یقه چپ و راستی رو حتما آموزش بدم و اگر یه چیزی برای من امکانش وجود داشته باشه و شرایطش مساعد باشه چرا که نه. اگر شما چیزی بخواید حتما سعی میکنم که اینجا براتون آموزشش رو بذارم. یقه های چپ و راستی بچه ها از اون یقه هایی هستن که هم توی لباس های مجلسی خیلی خیلی زیاد الان این روزا کاربرد داره، هم توی لباس های روزمره مثل من که الان توی یک پیراهن تابستونه یقه چپ و راستی کار کردم که بتونم خودم استفاده بکنم، آموزشش رو هم بتونم اینجا برای شما بذارم. نکته اول این که بچه‌ها من چون دیگه آموزش خیلی طولانی میشد، آموزش آستینای این مدل رو توی چند تا فیلم قبل‌تر گذاشتم، اما باز لینکش رو توی کپشن میذارم اگه کسی ندیده. و از الگوسازی یقه چپ و راستی شروع میکنیم و برش و دوخت این پیراهن راحت، فوق‌العاده راحته بچه‌ها. پیراهن پارچه‌م کتان گاباردین خیلی ظریفه. کتان گاباردین جزو اون پارچه‌های خیلی مهربون، خیلی خوبه که تو خیاطی از این اذیتتون نمیکنه. خیلی پارچه عالیه. دو نوع ظریف و ضخیم داره. ضخیمش بیشتر به درد کت شلوار، پارچه ها، لباس های پاییز زمستون میخوره. ظریفش که اینه به درد پیراهن های تابستون و بهاره خیلی مناسبه. دیگه حرف دیگه ای ندارم، بریم با هم دیگه آموزش امروز رو ببینیم. خب بچه ها یادتون باشه هر وقت که میخواین لباسی بدوزین که حالا قسمت بالا تنه و دامن داره جداه، اول قسمت دامن کار رو از پارچتون در بیارید. قسمت بلندتره، بزرگتره و تیکه های بزرگتر رو اول باید ببرید. ببینید من 95 سانت از قد پارچم برای دامنم 2 تا 95 سانت جدا میکنم. یعنی الان عرض پارچم 150 میشه 95 در 150، 2 تا 95 سانت در 150. این برای قسمت دامن کارمه. اول قسمت دامن رو میبرم، آماده میکنم، میذارم کنار، بعد میرم سراغ قسمت بالاتنه. در هر لباسی که دامن از بالاتنه جداه این کار بهتر اول انجام بشه، یعنی دامن رو اول ببرین و بعد برین سراغ بالاتنه. این دوتا رو میبرم و بعد از یک درز پهلوش به هم وصل میکنم. 2 تا درز رو هم میتونید به هم وصل کنید چون اصلا کار ما نه زیپ میخوره نه دگمه میخوره. از 2 تا درز میتونید به هم دیگه وصل کنید و یه مستطیل کامل داشته باشیم. یادتون باشه الان ببینید من درز وصل کردم و میخوام نوارهامو بذارم. این نوارها رو نوارای کتان سفید بود بچه‌ها، من میخواستم بخرم برای این کار چون این حالت پارچم نسکافه‌ای داره، دیدم یه ذره ناهمخونه، با چایی رنگشون کردم. جای این نوارها رو اول حدودی میذارم، مشخص میکنم و بعد حتما با خودکار حرارتی جاشون رو مشخص میکنم. ببینید خط میکشم که وقتی میخوام بدوزم هی نوارم بالا پایین نشه. نوارها رو میذارید روی پارچتون و خیلی راحت نوارهاتون رو میدوزید. یادتون باشه حتما وقتی دارید نواری روی پارچه میدوزید پارچه رو اول بگیرید بکشید، بعد نوار رو بذارید روش دوخت بزنید، چون اونجوری احتمال اینکه پارچتون از زیر کار چین بخوره وجود داره. هر دو طرف نوار رو هم میدوزم که کاملا نوارم فیکس بشه و دامنم آماده بشه بذارمش کنار. بچه ما میخوایم یقه چپ و راستی طراحی کنیم، برای همین به الگوی کامل احتیاج داریم. الگوی کاملتون رو میکشید، الگوی جلو رو به صورت کامل میکشید، پشت نه همون جلو کافیه.
و خط وسطتون رو مشخص میکنید. ببینید من پنس سرشونم و اگه بچه‌ای که طبق متد ما الگو میکشین خیلی کوچیک گرفتم، 5 گرفتم. چرا؟ چون میخوام برشدار نمیخوام بکنم کارو، میخوام به انتقال بدم به کنفور. کنفورم هم نباید از یه حدی بیشتر باز بشه، 4-5 سانت بیشتر نباید باز باشه. پس در نتیجه اینو کوچیک میگیرم که این خیلی باز نشه. ولی اگه شما میخواین برش عصایی بکنی یا برش دارش بکنی، میتونین پنستون رو بزرگتر بگیرین. مثلا لباس مجلسی دارین میدوزین، یقه چپ و راستی پنستون رو بزرگ بگیرین، 16 بگیرین که دیگه اصلا لقی نده. حالا من برای اینکه جبران بشه این لقی که میخواد روی یقه چپ و راستی ایجاد میشه، مجبورم از یه روش دیگه اقدام بکنم. اولا که از بیخ گردنم ببینید شروع میکنم، یقه چپ و راستی رو طراحی کردم. مهمترین قسمت بازی یقه است. از همین وسط گردنتون هر چقدر که میخواید بازی یقه داشته باشید، یک پای من 10 سانت اومدم پایین. خب و بعد این رو هلال میکنم، به این وصلش میکنم. بعضیا فکر میکنن که یقه چپ و راستی میخوام حتما با خط صاف بکشن. نه، لزومی نداره. ببینید من اینجا مثلا اگر بازی یقه‌مو میخواستم میتونستم یه خط صاف به این حالت بکشم، ولی من اینجا میخوام. خب مجبورم که به این حالت هلالش بکنم و پهلو، از خط پهلو من به اندازه روی خط کمرم به اندازه 5-6 سانت میتونم بیام جلو و ادامهش رو ببینیم به این حالت طراحی میکنم که بیاد برسه به اینجا. حالا باید یه سری لقی حتما روی این یقه چپ و راستیتون بگیرید، به خاطر اینکه اگر لقی ها رو نگیره یقه چپ و راستی خیلی بازه و خیلی لقی میده. خیلی وقتا شاید خودتون دیده باشین که خیلی یقه چپ و راستی میدوزن ولی انقدر لقی داره این یقه های چپ و راستیشون که اصلا قشنگ وای نمیسته. خب حالا بعد چیکار کنم بچه ها؟ میام یقه چپ و راستی رو اندازه میزنم ببینم چقدر باز شده. نگاه کنین به اندازه 53 سانت. 53 سانت باز شده بچه ها. من میام به ازای هر 10 سانتی که مشخص میکنم، ببینیم 10 سانت 10 سانت میام جلو. نگاه کنین این میزان بستگی به این داره که شما الان نگاه کنین. من چون توی این کافیه دیگه، توی پنس سرشونم نتونستم زیادی جمع بکنم به خاطر کنفورم، مجبورم یه مقدار اینجا لقیمو بیشتر بگیرم و حالا باید این لقی ها رو بگیرم و دوباره خط شکست این یقه چپ و راستیم رو طراحی بکنم. لزومی نداره این لقی هایی که میگیرید به یه جا وصل کنید. خیلی ها میگن حتما باید به نوک سینه جایی وصل بشن. نه، اصلا لزومی نداره. شما فقط کافیه به اندازه 5-6 سانت، ببینیم 5 سانت 5 سانت میکشم خطم رو، خطای کوتاه. خب و بعد به اندازه مثلا 1 سانت از دو طرفش لقی میگیرم. یعنی در کل من الان توی این خط به اندازه 5 سانت 5 سانت 6 سانت لقی میخوام بگیرم. 5 سانت میخوام لقی بگیرم، یه مقدار کوچیک‌ترش کنم. خب به این حالت اصلا هم هیچ مشکلی پیش نمیاد. چرا میگم به نوک سینه لازم نیست وصلش کنی؟ خیلی وقتا شما میایید اینا رو همه رو به نوک سینه وصل کنید، فضای سینه رو کوچیک میکنید، تنگش میکنید. اینجا رو ما اینجا لقی نداریم که، ما اینجا لقی داریم. همه اینا رو دونه دونه باید حالا چسب بزنیم و ببندیم. خب بچه بعد از اینکه لقیامو بستم دوباره خطمو ببینین طراحی میکنم، صافش میکنم. یه مقدار این قسمت ها فرو رفت و پیشگی ایجاد میشه. ببینین میبینین خط صاف نمیکشم، فقط این قسمت هایی که فرو رفته رو دوباره ترمیمش میکنم و بعد میبرم الگومو.
میبینی یه ذره الگوم پف کرده، هیچ اشکالی نداره بچه ها. اینو بذارید روی چیز، اصلا مشکلی ایجاد نمیشه براش. الان این پنس هم که اینجای اول اینو میبندم چون میتونم راحت اینو ببندم، ببینی که دیگه اینجا پنس نداشته باشم. خب بعد پنس سرشونم رو میبندم و کنفورم رو باز میکنم. خب بچه این الان الگوی منه، ببینیم الگوی یقه چپ و راستیمه. این قسمت کار باید اصلاح بشه. خب الان این یقه چپ و راستی منه، این پنس کنفورمه. یه پنس هم اینجا دارم، یا این پنس رو باید بدوزید مثل کنفور، یا اینکه اصلا به عنوان گشادی آزادی ازش استفاده میکنی. خب بچه ها ببینیم، همین الان که الگو رو آماده کردم، قبل از اینکه هر کار دیگه ای بکنم یه پوستی میذارم جلو روش و به اندازه 7 سانت از پایین و بالا خط میکشم به عنوان سجاف. میبینین از لبه کار پوستی میکنم. سجاف کارم، سجاف پشتم که در بیارم هم وصل میکنم و یه سجاف یک سر لازم دارم. خب بچه‌ها من تیکه‌هامو گذاشتم روی پارچه بریدم. این قسمت جلومه، این سجاف جلومه، اینم پشتمه. سجاف و پشت که میذارم کنار. یه نکته اینجا توی الگوی جلو بهتون بگم، حتما باید 3 سانت پنس کنفورتون رو کوتاه کنید. یعنی چی؟ یعنی درسته ما پنس کنفور رو از نوک سینه میکشیم، اما برای دوختش حتما 3 سانت میایم تو، خب یعنی بیرون، یعنی از نوک سینه میایم 3 سانت بیرون و بعد به این حالت نگاه کنی کوتاهش میکنم. چون اگه قرار باشه از همون جایی که کشیدم توی کاغذ بخوام دوخت بزنم، فضای سینم کوچیک میشه. در مورد پنسی که از نوک سینه رد میشه، هر پنسی باید 3 سانت کوچیکش بکنید. این پنس رو هم اگه بخواید ببندین باید 3 سانت کوتاهش بکنید. خب این از این. و بعد میرم سراغ پشتم که میذارم رو پارچه. سجاف پشتم هم میبرم، هر دوش روی دلا بودا، هم جلو هم پشت. به این حالت ببینید اینم بذارم، سجاف پشتم هم ببرم. اینم از سجاف پشتم. حالا چیکار میکنم بچه‌ها؟ داخل یقه چپ و راستی من میخوام یه حالت چین رد بکنم. میتونید این کارو بکنید، میتونید نکنید. میتونید اصلا یقه برگرد بذارید داخلش، هر کاری میتونید بکنید با داخل یقه چپ و راستی. اما من دوست دارم داخلش یه چین رد بکنم. این چین رو بخوام الان ببرم، باید به عرض مثلا 12 سانت یا 14 سانت ببرم. خب میکنم 12 سانت خوبه دیگه، یا 14 سانت ببرم که تاش بکنم. ببینین یه دونه که فکر میکنم کمی، بعد 2 تا ببرم، بعد اینا رو به هم دیگه وصل میکنم. بعد به این حالت، حالا اینجا رو یا پیلی شستی میدم یا چین میدم و میذارم بین سجافم و یقه اصلیم که یه حالت هم نما بشه و هم من از اینکه دور گردنم خالی باشه خوشم نمیاد. دوست دارم همیشه یه یقه دور گردنم باشه. بعد از یقه چپ و راستی جلو شروع میکنم، میرم پشت و دوباره برمیگردم. بچه آستین رو آماده کردم. آستین جلو کوتاه پشت بلنده که من دم
پایین آستینش مچ دادم. آستین رو 2-3 تا فیلم قبل‌تر هم الگو سازیش رو هم دوختش رو آموزش دادم بهتون، میتونید برید اونجا ببینید دیگه، اینجا تکرارش نمی‌کنم. آستینامو آماده کردم. اولین کاری که می‌کنم الان میرم ببینیم پنس‌ها و ساسونای قسمت بالا تنه رو دوختم، سرشونه رو دوختم. اول آستینا رو وصل کنم. خب بعد از اینکه آستینا رو دوختیم بچه‌ها ببینید من سجاف پشت و جلو رو به هم دیگه از سرشونه وصل کردم، دورشان سردیب زدم، آماده است سجافم. ببینیم الان من میخوام دور تا دور بازی یقم رو، الان این یقه چپ و راستی منه، خب دور تا دور بازی یقه رو شما هر کاری دلتون بخواد میتونید بکنید. میتونید مثلا نوار بدوزید، میتونید یقه برگرد بدوزید، همه این کارا رو میتونید بکنید. حالا من اومدم گفتم 2 تا نوار از طول عرض پارچه بریدم، این قسمتش هم آماده 6 سانته. ببینید دور تا دور یقه میخوام بدم، ولی اون قسمتی که زیر قرار میگیره چپ و راستیم دیگه خیلی اینجاها نمیدم چون برجسته میشه، از روی کار قشنگ نمیشه. ببینید بازی یقه من تا اینجاست، یعنی این 2 تا وقتی میاد رو هم دیگه با این تا اینجاست. از اینجا به اندازه 3-4 سانت پایین تر شروع میکنم. میبینی میذارم کارو که این دیگه وقتی اومد اینجا دیگه تموم بشه، وقتی که این اومد روش دیگه تا انتها این قسمت زیری رو نمیرم. از اینجا میذارم دور تا دورش رو، اول یقه رو میدوزم به این، بعد دوباره میرم سجافم رو میارم میدوزم. ببینید سنجاق میزنم دور تا دور کارم، همینجوری میرم دور یقه پشتم وصلش میکنم، به یقه پشتم هم وصل میکنم، بعد میام این قسمت چپ و راستی رویه میرم انتها. ببینید خب این انتهای کار رو بچه‌ها ای بابا صدام چگه، این انتهای کار رو بچه‌ها یه جوری بعد انتهای کار رو برش بزنید که بره توی این درزه چیز، یا میتونید این کارو بکنید یا مثل این سمت کار که من پاکدوزی کردم لبه کار رو پاکدوزیش کنید، یا هم که بره داخل، هر دوش امکان پذیره. خب بریم با هم دیگه بدوزیم. خب بچه چینو بردم دوختم، حالا میام قشنگ سجافم رو هم میذارم روی چین به این شکل، این درز سرشونش رو با این فیکس میکنم. خب بعد دیگه دوباره سجاف رو هم میذارم روی این، از روی همین دوختی که از پشت کار معلومه میرم که جا به جا نشه دوختم. از این ورم همینطور، از این ورم درز سرشونه رو یکی میکنم و سجاف رو تا انتها میدوزم. چینم رو دوختم، سجافم رو دوختم، دوخت نیش هم زدم. ببینید دوخت نیش زدم، که این سجافه به سمت داخل بمونه و این برگرده به سمت بیرون. خب حالا نگاه کنید، من انتهای یقه چپ و راستین باید یه جایی وصل بشه دیگه. اگه یقه چپ و راستین باشه از محل ساسونه سمت راستم به اندازه 9 سانت بیام اینور، انتهای یقه چپ و راستین باید بشه. ببینید یعنی الان از اینجا که ساسونه من 9 سانت بیام اینور یه علامت میزنم و این نقطه رو ببینید، اینجا رو، نه اینجا رو ها، اینجا رو میارم میذارم روی این نقطه و یه سنجاق میزنم. چرا؟ چون جلوی کار ما بسته است. خب من باید اول جلوی کارم رو جاشو مشخص کنم و ببندم، بعدن دامنم رو بهش وصل بکنم. پس جای انتهای چپ و راستیم رو مشخص میکنم، این ور رو مشخص کنم. ببینید ناخودآگاه دیگه خود اون ورم مشخص میشه. کافیه این دوتا رو اینجوری بگیرم به این حالت، نگاه کنید به این حالت بگیرم، اون ورم هم جاش مشخص میشه، اون رو هم میذارم سر جاشو. بعد میرم قسمت جلوی کارم رو دوخت میزنم. بعد از اینکه قسمت جلوی کارتون رو دوخت زدید و اینو ثابتش کردید، الان میایین چیکار میکنی؟ الان میایین اندازه قسمت پایین کارم رو یعنی قسمت کمر لباسم رو اندازه میزنم. ببینم قسمت کمر لباس من، اینو بد زدم، ببینم قسمت کمر لباس من الان چند سانته. دور تا دورش رو اندازه میزنم دقیق. مثلا الان اگر شده 83، به خاطر اینکه پشت کار بچه‌ها ساسونا رو من نبستم، گذاشتم که به عنوان گشادی یا آزادی در نظر بگیرم. اگه شده 83، خب حالا باید برم اون قسمت دامنم رو اینقدر بهش پیلی بدم که بشه 83، بعد بیارمش به این وصلش بکنم. پس میگشتم که پیلیامو یه طرفه بدم، پیلیا رو یه طرفه کردم، وصل کردم به کار، فقط به خاطر اینکه من هم پنزای پشت رو ندوختم، هم آزادی به خط کمر دادم، به راحتی تنم میره، چون
یقش که بازه به اندازه کافی، قسمتش هم به اندازه کافی گشاده. اما خب این قسمت گشادتر از کمر من وای میسته دیگه و چون نمیخوام گشادتر از کمرم خیلی وایسه و قد بالا تنرم یه مقدار بلندتر از بالا تنه خودم گرفتم، میام چیکار میکنم؟ میام تو قسمت پشت کار کش وصل میکنم، کش دوزی میکنم. ببینید یه تیکه غلاف از اینجا تا اینجا از داخل باید بدوزین و اینو رد بکنید از توی اون کشه که پشت کارتون یه مقدار جمع بشه. این غلاف میتونه کلی باشه تو قسمت پشت، میتونه فقط یه تیکه از قسمت پشت باشه، فرقی نمیکنه. خب بچه میبینیم من الان این غلاف رو دوختم. اگه فکر میکنید بعد از دوختن لباس دوختن این غلاف براتون سخته، وقتی بالا تنه رو دوختید و هنوز به دامن وصل نکردین هم میتونید این غلاف رو به پشت کار قسمت پایین بالا تنه پشت وصل کنید. از یه طرف از دو طرف هم باز میذارم. ببین از اینجا میذارمش بره داخل، این انتها که رسید دوخت میزنم، سرش هم از اینجا دوخت میزنم. اینجوری یه کشی دارم توی کارم، توی قسمت پشت کارم که پشتم رو جمع نگه میداره. بعد از داخل لباس هم کشتون بچه دیده نمیشه، تمیز مرتب این غلاف نمیذاره که کش دیده بشه دیگه. ببینید داره کش میره دیگه داخل، نمیذارم بره که دیگه سرش رو گم کنم. قبل از اینکه کامل بره داخل میبینید سرش رو اینجا یه بست باید برم بزنم که گمش نکنم سرشو.